درود به همه شما ورزش توبی های عزیز و دوست داشتن. خب قبل از اینکه خبرها رو شروع کنم میخوام از همه شما که همیشه با لایک ها و کامنت ها و نظرهای محبت آمیزتون از من و تیمم حمایت میکنید تشکر کنم. از طرف دیگه میخوام به خاطر اینکه گاهی موفق نشدم کامنت هاتون رو جواب بدم صمیمانه معذرت میخوام. دست تک تکتون رو میبوسم و سعی میکنم مثل همیشه بدون اینکه از تهدید یه عده سایبری سپاه و بسیجی خودفروخته بترسم حقیقت ها رو بیان کنم. اگه یه روزی دیدید که دیگه ویدیو نمیذارم فقط برای خانواده‌ام آرزوی سلامتی کنید. همونطوری که توی ویدیوی قبلیم پیشبینی کرده بودم بعد از حمله شجاعانه علی کریمی به حسن عباسی، یکی از به اصطلاح تئوریسین‌های سپاه که به خاطر تئوری‌های توطئه‌اش معروفه، چند نفر دیگه هم از اهالی فوتبال به این شخص حمله کردن. محمد جواد پاینده مدیر روابط عمومی فدراسیون فوتبال با انتشار این پست نوشت اظهارات سخیف، دور از شأن و توهین‌آمیز مطرح شده نسبت به جامعه فوتبال کشور و فوتبالیست‌های شریف تاریخ ایران اسلامی از جمله شهید رضایی مجد از جانب فردی که برای دیده شدن دست به هر اقدامی میزنه در حد پاسخگویی نیست. یکی از تندترین واکنش‌ها به عباسی که بعد از پست علی کریمی به دوزاری معروف شده رو جواد کاظمیان نشون داده. کاظمیان با انتشار این پست نوشت آخه پلشت، آخه بی صفت، آخه بوگندو، آخه دوزاری، یعنی فوتبالیستی که زنش چادری نیست خرابه، گوه میخوری اینطوری حرف میزنی متعفن، یعنی خانومایی که چادر ندارن خرابن. احتمالاً واکنش امروز علی کریمی و جواد کاظمیان به توهین‌های بی‌شرمانه دوزاری به فوتبالیست‌ها سرآغاز یه ماجرای خیلی بزرگه. بیایید از یه سمت دیگه هم به این ماجرا نگاه کنیم. یه دفعه چی میشه که یه تئوریسین سپاه انقدر تابلو به فوتبالیست‌ها توهین میکنه؟ اونم با یه منطق خیلی اشتباه. احساس میکنم دارن میفرستنمون دنبال نخود‌سیاه تا حواسمون از یه سری چیز دیگه پرت بشه. باور کنید هیچی از این سپاهی‌های بی‌وجدان بعید نیست. هیچ وقت بهشون اعتماد نکنید. اگه شما نظری در این مورد دارید لطفاً توی کامنت‌ها بهم بگید. در حالی که جمهوری اسلامی فکر میکرد با حذف وریا از استقلال این بازیکن رو نابود کرده و دیگه زبونش رو برای همیشه بریده، ولید عرب مالک باشگاه اربیل عراق با انتشار این پست مدعی شد که فردا برای مذاکره و عقد قرارداد با وریا غفوری راهی تهران میشه. مبلغ قرارداد وریا با تیم عراقی هم 377,000 دلار خواهد بود. شاید لژیونر شدن وریا غفوری توی این شرایط بهترین خبری بود که میتونستم بشنوم. خیلی امیدوارم که این اتفاق بیفته و وریا بره عراق و اونجا به اون یه عده‌ای که تحت تاثیر تبلیغات صدا و سیمای میلی معتقدن قرارداد وریا به خاطر سن و سالش با استقلال تمدید نمیشه، ثابت کنه که هنوزم در حدی است که کاپیتان استقلال باشه. ثابت کنه که مشکلشون باهاش سن و سالش نیست، بلکه زبونشه. زبونی که قراره به زودی سر سبز خیلی از دشمنای مردم اصیل ایران رو به باد بده. اگه خبر جدیدی در این باره به دستم رسید خیلی سریع براتون منتشر خواهم کرد. خب خیلی کوتاه یه سری بزنیم به فوتبال اروپا. داروین نونیز مهاجم فعلی لیورپول و فصل گذشته بنفیکا بالاتر از مهدی طارمی به عنوان بهترین بازیکن فصل لیگ پرتغال انتخاب شد. به نظر من طارمی هم به همین اندازه لیاقت اول شدن رو داشت، ولی بعد از نونیز دوم شد. سباستیان هالر مهاجم فصل گذشته آژاکس که عملکرد فوق‌العاده‌ای رو در این تیم مخصوصا توی لیگ قهرمانان اروپا از خودش به جا گذاشت، با قراردادی 35 میلیون یورویی و 4 ساله به دورتموند پیوست و جایگزین هالند شد. در حالی که بایرنی‌ها دارن بهترین مهاجم نوک سالهای اخیرشون رو که یکی از عوامل اصلی قهرمانی‌های پیاپی این تیم در آلمان بوده رو از دست میدن، دورتموند موفق شد یکی از آماده‌ترین مهاجم‌های نوک اروپا رو جذب کنه. به این عکس دقت کنید، این 7 نفر بازیکن‌های جدید دورتموند هستن. کوراک دورتموندی‌ها توی فصل نقل و انتقالات بدجوری باعث وحشت بایرنی‌ها شده. دورتموندی‌ها سوله رو به صورت رایگان از بایرن جذب کردن. کریم ادیمی یکی از بهترین استعدادهای فوتبال اروپا رو از باشگاه بلژیکی به خدمت گرفتن. شلوتربگ بهترین مدافع فصل گذشته بوندسلیگا که فیکس تیم ملی آلمان هست رو هم به وستفالن آوردن. در نهایت باید ببینیم بالاخره دورتموند میتونه بعد از 10 سال به سلطه بایرن در بوندسلیگا خاتمه بده یا خیر. اکسل ویتسل هافک سابق دورتموند هم با قراردادی 1 ساله و به صورت قرضی به اتلتیکو مادرید پیوست. زلاتان ابراهیموویچ با وجود مصدومیت سنگین و دوری 7 ماهش از دنیای فوتبال قراردادش رو به مدت 1 فصل دیگه با میلان تمدید کرد. تقریبا همه مطمئن بودن که ایبرا به خاطر مصدومیت شدیدی که براش به وجود اومده از دنیای فوتبال خداحافظی میکنه، ولی این اتفاق رخ نداد و این شانس رو داریم که چند بار دیگه این ستاره جذاب رو به عنوان بازیکن روی مستطیل سبز فوتبال تماشا کنیم.
تیم ملی والیبال ایران دیشب توی یه بازی فوق‌العاده جذاب موفق شد لهستان تیم اول رنکینگ جهان رو توی خاک خودش شکست بده. نکته جالب این مسابقه عملکرد بی‌نظیر و استثنایی امین اسماعیل نژاد توی این بازی بود. عملکردی که باعث شد نمایش درخشان اسفندیار و وادی توی این بازی کمتر دیده بشه. اسماعیل نژاد یه تنه مقابل بارتوش کرک گرگ لهستانی ها ایستادگی کرد. دقیقاً بعد از بازی فینال لیگ والیبال کشورمون بین شهداب یزد و پیکان بود که یه ویدیو منتشر کردم و توی اون ویدیو اسماعیل نژاد رو که هنوز کمتر کسی میشناخت معرفی کردم و به همه گفتم که قرار اسماعیل نژاد ستاره جدید دنیای والیبال باشه. اسماعیل نژاد توی ست پنجم 10 تا سرویس پشت سر هم زد و کار رو به جای رسوند که 11-2 جلو بیفتیم و تقریبا میتونم بگم که به تنهایی مهمترین ست بازی رو به نفع ایران رقم زد. اول صحبت‌های اسماعیل نژاد بعد از بازی رو تماشا کنید، بعد یه توضیحی در مورد شرایط فعلی تیم ملی و امیدمون به رفتن روی سکو براتون خواهم داشت. خب خدا رو شکر بازی رو بردیم همونجوری که پیش بینی کرده بودیم و تو این یه هفته ای که اینجا بودیم کار کرده بودیم، همه برنامه طبق آنالیزی که کرده بودیم پیش رفت. ولی خب دیگه میگم لهستان هم تیم دست و پا بسته ای نیست، بالاخره جز قدرت‌های جهانه. بازی خیلی نزدیک بود، خدا رو شکر تونستیم تو گیم پنجم بهتر از اونا ظاهر بشیم و بازی رو به سود خودمون تمام کنیم. همه بچه‌ها در حد توان خودشون واقعا میگم دارن تلاششون رو میکنن، منم جزئی از اونا دوست دارم که بهترین خودم باشم. بازی دیگه بالاخره بالا پایین داره، ولی خب دیگه میگم همه دوست دارن ماکسیموم خودشون رو ارائه بدن. انشالله که بتونیم اونا رو هم با همین جوری قدرت پیش ببریم و برنده بازی باشیم و به فکر مرحله بعدی باشیم. قطعی نیست، ولی خب میگم دیگه این برداد 100% به نفع ماست، چون با تیمایی که روبرو بازی داریم اگه بتونیم اونا رو هم ببریم بردمون بیشتر درصدش میره بالاتر. با این پیروزی امیدهامون برای صعود به مرحله نهایی لیگ ملت‌های والیبال افزایش پیدا کرد. فکر می‌کنم اگه بتونیم به دور بعدی صعود کنیم و تا اون موقع صابر کاظمی هم از مصدومیت رها بشه و به تیم ملی اضافه بشه، شاید حتی بتونیم با همین تیم کم تجربه روی سکو هم بریم. فعلا که نبود صابر یه مقداری داره اذیتمون میکنه، ولی اضافه شدن این بازیکن به تیم ملی میتونه خیلی از مشکلات تیممون رو حل کنه. با پیروزی دیشب برابر لهستان تیم اول رنکینگ جهان با یه پله صعود به رتبه دهم برترین تیم‌های والیبال جهان صعود کردیم و اسلوونی رو پشت سر گذاشتیم که باید برای صعود به مرحله بعد باهاشون توی لهستان بازی کنیم. همینطور که جدول رو تماشا میکنید با این پیروزی موفق شدیم قبل از بازی‌های امروز به رده 8 صعود کنیم و برای اینکه بتونیم به مرحله بعد برسیم فقط کافیه رتبه 8مون رو حفظ کنیم. از اینکه توی این ویدیو هم همراه من بودید سپاسگزارم. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم فشار بدید تا بتونم خیلی سریع شما از زانو در جریان اتفاقات و حواشی ورزش نانجهان قرار بدم.